اکبر الله اکبر. وقتی آب را میخواهد در قرآن کریم بیان کند میگد آبی است خنک و گوارا. اما وقتی شراب را میخواد معرفی بکند اون اوصاف حرام و پست و رذل دنیایی او را نفی میکند. هر جا سخن از شراب بهش شد این اوصاف سلبیه را هم بازگو میکند. در همین سوره مبارکه واقعه آیه 18 به بعدش آمد به این که به اکواب و اباریق و کأس من معین. ما تو فارسی همین کاسه میگیم، اما تو عرب، تو لغات عرب که وسیع است، بین کأس و قدح و ابریق و کوب خیلی فرقه. ما البته اون ظرفای کوچک و بزرگ اسمای خاص دارد، اما ظرف را به لحاظ مظروف نامگذاری کنیم نداریم یا کم است. کأس مال اون ظرفی است که در او شراب میریزن، قدح مال ظرفی است که در او آب میریزن. در سوره مبارکه 47 که به نام حضرت هست اونجا فرمود 4 نهر در بهشت هست که بهشتی از این انهار اربع استفاده میکنند. انهار من عسل مصفی، انهار من لبن لم یتغیر طعمه، انهار من ماء غیر آسن و انهار من خمر. نهر شراب روان است. اما اون خمر را هر جا که قرآن کریم بیان میکند یا به صورت یا معین بیان میکند اون اوصاف سلبیش هم ذکر میکند. در اونجا فرمود به انهار من خمر لذت للشاربین، دیگه سردرد بیاره، قی بیاره، بدمستی بیاره، اینا نیست. در سوره مبارکه واقعی که محل بحث است وقتی سخن از معین شد و کأس شد نه قدح، سخن از شراب است. وقتی کأس شد همون لا یصدعون عنها ولا ینزفون، تصدیق و سردرد نیست. این قدح را وقتی به بهشتی میدهند مصدع او قاطع نیستن که او یه قی بکنه، سردردی داشته باشه، بدحال بشه، عقلش بره. منزوف و منزف یعنی مسحوب العقل، کسی که عقلش رفته میگن منزف است، کسی که هوشش از دست داده میگن منزف است. گاهی به صورت معلوم، گاهی به صورت مجهول. در سوره مبارکه واقعه و همچنین سوره صافات به این صورت آمده. در سوره مبارکه صافات آیه 44 به بعد دارد یطاف علیهم به کأس، نه به قدح، معلوم میشه شراب دیگه. به کأس من معین بیضاء لذت للشاربین لا فیها غول ولا هم عنها ینزفون. وقتی سخن از قدح باشه و آب دیگه نمیفرماد این سردرد نمیاره، غیر نمیاره، این مصدع اونها نیست. خب معلوم آب که سردرد نمیاره. اما وقتی سخن از شراب است، هم در سوره واقعی که محل بحث است، هم در سوره صافات که بحثش قبلا گذشت، و همون سردرد نمیاره. این کسی که یک جام شراب به این شخص داد مصدع او نبود، تصدیق نمیده، برخلاف کسی که در دنیا به کسی شراب میده مصدع اوست، صدا به سردرد میاره، قی میاره، بدمستی میاره به مانند اون. در اون سوره فرمود ولا ینزفون، مجهول آورد. در آیه محل بحث سوره مبارکه
واقعه فرمون لا یصدعون عنها ولا ینزفون. هم انزفه به معنای ذهاب عقل است، هم نزفه، اونجا مجهول است اینجا معلوم، هر دو به یک معناست. غرض آن است که وقتی سخن از قدح و آب است دیگه اوصاف سلبی رو ذکر نمی کند، چون آب دیگه اوصاف سلبی نداره، مصدع کسی نیست. اما وقتی سخن از شراب شد این اوصاف ذکر میکند تا کسی بداند، خیال نکند که این شراب معاذالله از سنخ شراب دنیاست. مطلب بعدی مسئله تلح هست که تلح به معنای موز، یه بشارتی بود برای مردم حجاز، زیرا این درخت با اون زیبایی به میوه لطیفی که دارد آب فراوان نیاز دارد. لذا در حجاز که یک منطقه استوایی و کم آب است این میوه بسیار کم است. در جاهایی که آب فراوان است این میوه زیاده. فرمود تلح برای مردم حجاز بشارتی بود، زیرا شنیده بودن از این میوه بهره میبرند، اما خود این میوه در خود حجاز کمیاب است. البته الان که کل جهان به برکت کعبه اونجا حضور پیدا کند مطلب دیگه است. فرمود همین که آیه نازل شد به تلحن کذا، اینا خیلی خوشحال شدن، اما از اون انه لقرآن کریم، از او که بخواهند بهره ببرن اون بهره رو متاسفانه نمیبرن. یقین بسیار کمه. یقین یا علمی است مثل کسی که با برهان مطلبی را ثابت میکنن، یا عینی است مثل اون عارفی که حق را مشاهده میکند، یه خطای باصره و امثال ذالک نیست، یا خودش در او مستغرق است میشه یقین حقی. پس الیقین علی ثلاث اقسام، یقین علمی، یقین عینی و یقین حقی. فرمود اینها در دنیا که و ما هم به مستیقنین، یقین ندارن که باورم نکردن حرف انبیا را، اما وقتی اذا بلغت الحلقوم کم کم اینا از علم الیقین به عین الیقین نرسیدن، از جهد و انکار به عین الیقین رسیدن. وقتی مردن به عین الیقین میرسن، حق را مشاهده میکنن. وقتی وارد سخت و سوز شدن ان هذا لهو حق الیقین، اینا بعد از مرگ به اینها دوزخ نشون میدن، فن افسحر هذا ام انتم لا تبصرون، میگن ربنا ابصرنا و سمعنا. خب این از تردید یا نفی به عین الیقین رسید، نه که از علم الیقین به عین الیقین برسد. پس این تسلیس ناظر به ترتب نیست. ما سه نوع یقین داریم، عین علم الیقین داریم، عین الیقین داریم، حق الیقین داریم، که یقین بر سه قسم است، یا یقین حصولی است، یا یقین حضوری است، یا یقین وجودی است. اما معناش این نیست که اینا مرتبا اگر کسی بخواهد به عین الیقین برسد حتما اول باید علم الیقین داشته باشد، این طور نیست. لذا همین منکرین که به ما هم به مستیقنین بودن وقتی مردن خدا به اینها فرماد که این جهنم رو ببینید، افسحر هذا ام لا تبصرون، میگن ربنا ابصرنا و سمعنا.